بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب بعد از ما شما چی داریم؟ سلکتال براتون گفته بودم که با سلکتال متن انتخاب میشه. کنترل ای شارتکتش است. با ماوس مو کارا میتونیم انجام بدیم یا آلت اچ اس ای را فشار میتیم. این کارا میتونیم با وصلی دو شارتکتش انجام بدیم. فایند و ریپلیس داریم. در برنامه گذاشتم در نوتپد براتون کار کرده بودم. اینجا عین مو کارا میکنه. طور مثال چند نام نوشته کنیم با کمک متفاوت. مثلا احمد داریم در حروف کوچک، مثلا اینجا داریم احمد در حروف بزرگ. اینجا داریم مثلا در برنامه ورد باز رو میخونیم. اینجا برنامه تایتل کیس میگه و ایشون تاگل کیس میگه. حرف اولش کوچک است، دیگه حرفش بزرگ است. خب دیگه ما یک فاصله اینترش از بین میبریم. کپی پیست. خب همین اندازه کافی است. سیگن شارتکتش رو بخوایم ما شما اول شارتکت ساده کنترل اف آلت اچ اف دی. همون کنترل اف شارتکتش باز میکنیم، کلیک میکنیم، میگیم بر ما، میگه فایند ورد، میگیم بر ما مثلا احمد پیدا کن. بدون میشه بخاطر برش بگیم که فقط ای را پیدا کن. زمانی که بگیم ای را پیدا کن، سیگن در صفحه چقدر که ای در اینجا داشته باشیم داخل سنتنس رو برام پیدا میکنه. ای را مقصد نشان میده در کل چقدر که ای داریم. اگر بیم برش بگیم که مثلا خب ما به جای ای کامل احمد میخوایم نوشته کنم احمد، حالا زمانی کلیک میکنم سیگن تنها ای را نه کامل احمد پیدا میکنه. خب به کیسش توجه نمیکنه که لور کیس نوشته شده، اپر کیس است، تایتل کیس است، تاگل کیس است. چرا؟ به خاطر که ما این را نکردیم هنوز. زمانی که ما بازی رو آن کنیم یعنی کیسش هم به هم مچ کو، کیسش هم به هم ارتباط بده، ببینه مثلا که مقایسه بکنه که همون کیس داره. یعنی حالا طور مثال برس میگم که بر ما احمد که حروف بزرگ نوشته کردیم تنها اون رو پیدا کن. حالا که فقط اون رو پیدا میکنه که حروف بزرگ نوشته شده. اما اگه بهم برش بگم که نه احمد را کار دارم که در حروف کوچک لور کیس نوشته شده، حالا تنها اون احمد که در حروف کوچک نوشته شده رو نشان میده. اگه بهم برش بگم که نه مثلا بر ما احمد را پیدا که به شکل تایتل کیس نوشته شده، یعنی حرف اولش کلان است دوگاش کوچک، حالا تنها میره اون رو پیدا میکنه. چرا کیسش به هم چی میکنه؟ مچ میکنه، هماهنگ میسازه، میبینه که به هم هماهنگی داره. یعنی سگ اینجا ما شما حرف ای داریم، میم در این قسمت برای میگم به مثلا حرف ای را دفعه پیدا کن، فقط یک حرف کامل لغت نه. یعنی در اینجا ما شما دو رقم ای داریم. ای داریم که به شکل تنها نوشته شده، یعنی کامل مثل یک ورد باره. ای هم داریم که جز از یک لغت است. اما اگه من اینو آف بانم، حالا برای ما شما هر دو رقم ای را پیدا میکنه. چی ای که شامل لغت است، چی ای که به خودش یک لغت است. مثلا اینا لغتایی هستن که شامل یک لغت دیگه است. حرف‌های هستن شامل، اما اینا حرف‌های هستن که به خودش یک لغت است، یعنی تنها نوشته شده. اما اگه من اینو انتخاب کنم مچ هول ورد اونلی، یعنی فقط صرف هول ورد باشه، یعنی به تنهایی نوشته شده باشه. ای را پیدا کنه که فقط به تنهایی نوشته شده باشه، من حیث ورد شامل دیگه ورد نباشه. می‌بینی که اون دیگه شما پیدا نمیکنه. درسته که بازی آف باشه، باز برای فرق نمیکنه، مثلا ای را پیدا میکنه. یک چیز دیگه هم سگن داخل فایند فراموش ما شد که میگفتم شارتکتش مثلا نگاه نخ برای میگم به من حرف مثلا ای را پیدا کنه ای. باز ما شما به جایی که دانه رقمی رو فشار بدیم فقط میتونیم حرف اف فشار بدیم. اف مثلا ماوس کلیک نمیکنم، اف در اینجا کارو فایند نکس انجام میده. فایند نکس آسان‌تر کار میتونم توی دانه کلیک کنم. در ورژن گذشته اینجا زیر اف یا خط کم نشان میده، اینجا نشان نمیده، اما شارتکتش اف است. هر بار که ما اف کلیک میکنیم میبینیم که برای ما شما چی میکنه؟ فایند نکست میکنه، حرف بعدی رو نشان میده. دیگه داریم یک به نام ریپلیس، شارتکتش هم کنترل آر است. در ریپلیس اینجا برای ما شما قسم قبلا خوانده بودیم، مثلا میگیم ای رو به بی تبدیل کو، یا مثلا برش میگیم که مثلا احمد مثلا به صدف تبدیل کو. اگر باز برش میگیم که ریپلیس دانه دارم کار بکنه و اگه بگیم ریپلیس آل همزمان همون کار انجام بده. خب بعد از در ریپلیس هم این دو آپشن همون کار موضوع پیشتر انجام میده. سیگن در تب ویو دیگه ما شما چی داریم؟ بخش زوم داریم، شور هاید داریم، ستینگ. زومش که آسان است، زوم اوت صفحه رو بر ما زوم میکنه، زوم این صفحه رو نزدیک میاره و صدش هم دیفالتش نشان میده. در پولیز شارتکتش هم آلت اچ نیست، آلت وی. آلت وی رو که فشار میدیم آی او جی شارتکت هایش است. کنترل مثبت منفی اینجا کار نمیده. خب کنترل اگه بگیریم با ویل میتونیم که صفحه رو زوم این زوم اوت بکنیم و از طریق زوم سلایدر هم کار میکنه. اگر چیزی زوم سلایدر تا زمان کار میکنه که این استاتس بار چی کنیم؟ فعال بنگاه کنیم. اگر غیر فعال باشه باز اینجا رو نشان نمیده. اگر آن کنیم استاتس بار می. استاتس بار هم یک خود کار زوم سلایدر انجام میده. دوم گفتیم که کپس لاک آن آف شه اونم برای شما نشان میده.
رولر خطکش داریم، فقط ما گفتیم در وردپد ما تنها یک دونه خطکش داریم، افقی عمودیش نشان نمیده، امور رو میگه باشه یا نباشه، میتونیم ران کنیم. دومی که خطکش ما با واحد اندازه‌گیریش چی باشه، اینچ باشه، سانتی متر باشه، پوینت باشه، چی باشه، فعلا که اینچ است. باز میتونیم تعیینش کنیم، مثلا بیایم برش بگیم که خطکش ما واحد اندازه‌گیریش سانتی باشه، حالا سانتی متر شد، یا بیایم بگیم مثلا پوینت باشه یا پیکاسش باشه یا واحدهای اندازه‌گیری دیگه. زمانی که شما تغییر میتین دست پیج تاب هم تغییر میخوره، مثلا اون پیج تاب کنین مثلا میبینید اینچ نمی باشه، مثلا شما واسه درس یاد میگیرید که مثلا 1 اینچ از 4 بغل فاصله میتونه، اما زمانی که اینجا 1 نشته میکنید میبینید هیچ فاصله نمیگیره، چرا که اینجا یه اینچ نیست. وقتی که بالا واحد اندازه‌گیریش با ببینیم مثلا که 25 میلی متر ما شما باز 1 اینچ میشه، یعنی به اساس زو باید نشته کنیم. در غیر از یعنی اینجا واحدش باید ببینیم، واحدش از اینجا زمان تغییر میخوره که ما واحد از زیر تغییر میدیم. مثلا اگه من اینچ بسازم دوباره واحد پیج تاب یا کارهای دیگه که در اونجا انجام میدیم وام پس اینچ میشه، دیفالتش هم اینچ است. ورد رپ قبلا در نوتپد خوانده بودیم امور رقم است. اگه بگیریم نو رپ، زمان شما یک متن نوشته میکنین، متن تا امور رقم دیگه تا انتر نکنین بدون سرحد دیگه نوشته شده میره در یک سطر واحد، تا خودتون انتر نکنین کسر پایین نمه. در حالی که اگر رپ تو ویندو میگیریم یعنی سرحد آخریش ختم اسکرین باشه، نیاز به انتر هم نیست، در ختم اسکرین رسیدنی خودش انتر میشه اتومات. اما باز بگیم نه، سرحد آخری ما شما ختم خطکش ما باشه، باز میگیریم رپ تو رولر. حالا از این قسمتی که حاشیه صفحه است تا به این قسمت شروع ختم حاشیه ها، حالا نظر به انتر متن کار میکنه. اون اگر خواسته باشی برای میتونید تعیین بکنیم، با اساس مایکروسافت ورد با این سیستم کار میکنه. در این صفحه کلیک راست میکنیم، مینیو رو گفتم بودیم پراپرتی مینیو برش میگه، اینجا دیگه چیز خاص نداریم، بولت لیست داریم، پاراگراف داریم، این خود ستینگ پاراگراف باز میکنیم که قبلا خوانده بودیم، پیست و کات کپی و گپا داریم. دیگه برنامه وردپد به اتمام رسید، بعداً بخیر پینت باز میخونیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.